سالگرد ازدواجمونه. به جای پلاک بند بنداز گردنم. قسم میخورم تا آخر عمرم میپوشمش. قسم میخورم هر دومون همزمان عاشق شدیم، اما اولون بهت گفت. مونا اگه اون کاری هم نمی‌کرد من خودم بهش میگفتم، چون من واقعا عاشقش بودم. واسه همین من عقب کشیدم. وقتی عقب کشیدی الان دیگه بعد از این همه سال که ازدواج کردم اومدی؟ چون منتظر بودم فراموشت کنم، اما هیچ وقت نتونستم عشقتو از دلم بیرون کنم. عاشقم بشی یا نشی فرقی نداره، من همیشه عاشقت میمونم. آزرا، جانم. یه چیزی بهت بگم. بگو. بیخیال، ناراحت میشی. مگه ناراحتی من برات مهمه؟ معلومه که مهمه. پس ناراحتی من فدای سرت. بگو. من باید برم. کی؟ الان. خب کجا؟ میخوام برم پیش هووت. شوخی میکنی. راستشو بگو کجا میری؟ دارم راست میگم. این که قبول نداری میل خودته. تو هیچ وقت همچین کاری نمی کنی. از کجا میدونی؟ اگه این کارو میکردی من میمردم. و اگه اینجوری شده باشه و تو نفهمیده باشی چی؟ اگه تو در حقم بیوفایی میکردی دونستن و ندونستنش فرقی نمیکرد. من الان زنده‌ام و این یعنی تو با منی، مال منی. واسه کار شرکت باید برم لاهور. ساعت 1 پرواز دارم. زودتر نگفتم چون نمیخواستم ناراحت بشی. چمدونم حاضر میکنی برم؟ آره. ممنونم ازت. اگه اجباری نبود اصلا نمیرفتم. اصلا دوست ندارم. دفعه قبلم رفته بودی سفر. روز سالگرد ازدواجمون منو تنها گذاشتی. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. شاه میر ریحان علی، عقد شما با مونا میرزا فرزند ملک میرزا با مهریه 32 روپیه و 8 آنه در حضور این شاهدان خوانده میشه. آیا شما قبول میکنید؟ قبول میکنم. اینجا رو امضا کنید. فکر کن دفعه قبل که اجبار بود الانم همونه.